این براتون میاد. هر وقت اومد میزنیم یه گیم پلی مشتی خفن براتون میزنیم. بچه نتفلیکس و 5 گیگه، شاید تا 10 گیگ حافظتون رو بگیر. باید حافظتون هم خالی کنید، نت هم داشته باشید تازه. خب بچه ها بریم یه گیم پلی مشتی خفن عزیز بزنیم. یا خدا چه گیم پلیه. یا امام زمان صداشو کم کنم. چه خفن بود. دقیقا نسخه رسمیه بچه، نسخه رسمیه، نسخه غیر رسمی نیست، رسمیه. نتفلیکس عزیز ساختش. بریم. من کلا از قبلا چند تا مأموریت انجام دادم. همون مأموریت انجام میدی بعد خودش هم برات میدم. بچه‌ها ببین گرافیکو ببین. الان من تو هوای بارونی بودم، برای همین نمیشد یکم. اینم اسبمه بچه، اسبمه، اسب خودمه. مثلا الان اینجا داریمش، من فعلا ببندمش بچه ها. ببین چه خفنه. ردد یک. بعد هوش مصنوعی آدم ها رو ببین. مثلا من نشونه میگیرم با یه آدمی، ببین به این بیگناه ترسی، ببین میترسم. اوه چرا میزنی؟ نامرد چرا میزنی؟ کمرم خونی شد. یا خدا اصلا کار درستی نکردم. بچه ها منو کشتن. ای بابا بچه ها خودمو کشتن.